تا کجا خونده بودیم؟ فرمولا رو خواندیم. اینجا میایم اینو فایلش رو باز میکنیم. اون دیتیبل فایل کنیم. خب در فرمولا هم چیز مشکل نیست؟ کار کردیم؟ این رو کار بکنیم. فرمولا رو کار بکنیم. اگه جای مشکل داشتیم بس پرسان کنیم. اینجا هم خواندیم نه؟ در اینجا هم خواندیم در چند تیبل استفاده کردیم. اینجا هم استفاده کردیم. خب میایم مال مینیوش هم میخوانیم. فرمولا مینیو. این فرمولایی که ما کار میکنیم مثلا یک چند عدد ما جمع میکنیم مساوی نوشته میکنیم چی میه؟ سمسه کشه چقدر زیاد فرمولا میه. این فرمولا کلش از اینجا هم استفاده کرده میتونی، هم اینجا میتونی و هم از طریق مینیو میتونی. مثلا اگه ما میخوایم که یا را جمع کنیم اینو مساوی نوشته کردیم یا هیچ اینجا میای که اینجا سم کلیک میکنی. این فرمول خودشون جای سلکت کرد انتر میزنی تا که چیز بیه جواب شد. این فرمولا که ما شما در اکسل داریم کلشان اینجا هستن. بر مختلف چیزا مختلف فرمولا داریم. ما اون که زیاد ضرورت میشه در دفاتر و در ادارات زیاد استفاده میشه وایش خواندیم. دیگه کلش که هستن اینجا هستن که باید نظر به ضرورت وقت که ضرورت میشه باز شما استفاده میکنین. از کلشان آن خواندم نمیتونیم بخاطر که از مختلف بخش ها هستن. کلش از یک بخش نیستن. مثلا این رو ما خواندیم چون این بسیار ساده فرمولا هستن در دفتر در جای استفاده میشه کانت یا ریسنتلی یوز اون فرمولایی که آخر در وقتای نزدیک استفاده کردم باشی. مثلا این فرمولا هستن که ما در ریسنتلی استفاده کردیم. ریسنت چی مانا؟ نزدیکتر، یعنی دیروز استفاده کردی، برای روز استفاده کردی. در نزدیکا که استفاده کرده باشی او ریسنتلی یوز میگن. فاینانشل کلی فرمولای چی هستن؟ حساب کتاب هستن. کسایی استفاده میکنه که حساب کتاب یک اداره را پیش میبره، دیپارتمنت فایننس را پیش میبره و از این فرمولا استفاده میکنه که ما شما یگان تایش از یا خواندیم کلش وقت میخوانین وقتی که فایننس منیجر یا فایننس دیپارتمنت باشین ضرورتتان شد وقت میخوانین. لاجیکال اند و اف و یا را خواندیم نات اگه یادتان باشه نه که با خاطر لاجیکال مثلا ریزلت جور میکردیم میگه تو کی پاس است کی فعل است چیزا دو صورت از کدام فرمولا استفاده میکردیم؟ از اف اور نات این چیزا رو خواندیم. باز ببینینش. تکست فرمولا به خاطر چی هستن؟ به خاطر تکست هستن، خط هستن. مثلا باز فرمولایشان ما خواندیم که مثلا لوور چی کار میکرد؟ اگر یک جمله با حروف کلان نوشته شده باشه با حروف خرد میساخت. مثلا لنت بود که برات میگه که چند حروف هستن، لفت است، رایت است. بازشان خواندیم، بازشان نظر به ضرورت باز چک میکنیم. دیت اند تایم هستن. مثلا ما نوشته میکردیم ناو چی کار میکرد؟ تاریخ امروز که دیت اند تایم دویش میامد. مثلا دی نوشته کنی تاریخ امروز می باز فرمولایشان خواندیم، باز فرمولایشان نظر به ضرورت باز میکنه. یا هم میتونه است مثلا باز فرمولای ریاضی هستن، مثلا ساین، کوساین، ای ساین، تانجنت چیزا هستن که نظر به ضرورت باز استفاده میکنه. این فرمولا هستن که اگه مساوی بزنی هم میه، هر فرمول که به شروعش نوشته کنی با محرب که کدام فرمولا شروع میشه کلش هم میه و از منیو هم میتونی استفاده کنی. این بخش فرمولا بودن. بعد از اینجا است define names. define names باز چی کار میکنه؟ define name اگه میخوای که یک تیبل یک جای نام داشته باشه که مثلا ما میخوایم که اینی جای را نام بدم که اگه ما یا را جمع میکنم دوباره یا ضرب میکنم هر دفعه باید ما ضرورت نشه که ما در فرمول برش جای نشان بدم که از اینجا تا اینجا. مثلا اینی منطقه را انتخاب میکنم اینجا میایم برش یک نام میدیم. define name چی مانا؟ که نام برشان بدیم. اینجا میای define name میکنیم. یعنی این منطقه انتخاب است. این خودش این تایتلش چی گرفت؟ کوانتیتی بالا که نوشته است می تایتل گرفت. اگر می تایتل میخوای هم سایز اگر چینج میکنی هم سایز. ما میگم می تایتل باشه. سکوپ تا کجای کار بکنه. ورک بوک چی مانا؟ مجموعه شیت. هر چند شیت که باشه ایرا ما چی میگه؟ ورک بوک میگم نه. اگر اینجا ما ورک بوک انتخاب کنیم اینی نام در کل ورک شیت ها کار میکنه. و اگر اینجا شیت کلیک میکنی هر شیت که کلیک کنی باز این نام تنها اون شیت کار میکنه. فعلا دا ورک بوک کلیک میکنیم. کامنت کدام کامنت میدادیم. اوکی میکنیم. سایکال این نام گرفت. در جایی که ضرورت مثلا ما اینجا میخوایم که جمعش بکشیم از یا مساوی سم به خاطر جمع چی استفاده میشه؟ سم قوس کجا را جمع میکنم؟ عنوانش چی داده بودیم؟ QTY میگم میره جمع کنم. خودش انتخاب شد یا نه؟ قوس بند انتر کنید
یا مثلا اینجا یک چند عدد دارم، ما میخوایم که اینی یک نام داشته باشه این انتخاب که هر دفعه اگه یارو جمع میکنیم ضرب میکنیم هر عملیه را که اجرا میکنیم فقط نامش نوشته کنیم عملیه اجرا شود. انتخاب میکنین میاین چی رو کلیک میکنین؟ define name. اینجا یک نام برش میدی. مثلا ما نام میتم my table. تا کجا باید کار بکنه؟ در کل ورک بوک در هر چند شیت که باشه که نوشته کردیم my table باید اون عملیه را اجرا کنه. اوکی؟ حالا اگه ما مثلا جمع میکنم نوشته میکنم سما چی بود؟ my table. آزان سعی کنم خودش انتخاب شد. انتر میکنی اونو توتالش میکشه. ناینده در اینجا تغییر بیه و توتال خودش تغییر بیه. اینو میگه define name. فهمیدین؟ بعد از این name manager هر چند نامه که از اینجا define کنی در name manager کلشان میاد. چند تا نام ما جور کردیم؟ دو تا یکی و یکی این. از اینجا میتونی که یک جای نو جور کنی نیو کلیک کنی. و ادیت میتونی نامش منتخبش چنج کنی. مثلا ما اینی مای تیبل کلیک میکنم یا ایره کلیک میکنم ادیتش میکنم که تغییرات بیان. مثلا عنوانش چنج میکنم یا جایش چنج میکنم کلیک میکنی در جای از یک جای اضافه کم اضافه میکنی. و اگر دیلیت میکردی باز دیلیت میگم دیلیت شوا این هم دیلیت. ایره میگه define name manager. در اینجا نام میتی و اینجا منیجر مانا منیج کننده که در اینجا منیج میکنی دیلیت میکنی ادیت میکنی. create from selection چی مانا؟ مثلا اگه من این تیبل انتخاب کنم این یک تیبل است انتخاب میکنم باز اینجا میم چی رو کلیک میکنم create from selection. می جایی که سلکت کرده برای اینی نام بده اینجا میم این رو کلیک میکنم. خب نام از کجا بگیره؟ create names from selection. اگر تاپ رو کلیک باشه هم یا که تیک مارک هستم اینی کالم که از کلش به نام چی میشه؟ کمپانی. اینی کالم به نام پرایس. هر کالم این بالایش که تایتل نوشته باشه با اون نام میگیره. اگر چی کلیک باشه؟ تاپ رو کلیک باشه. اگر رایت کالم کلیک باشه طرف رایتش که کدام نامه هستن با اون نام میگیره. هر یکش که تو میخوای که مثلا نامه‌هایشان در لفت است، در باتم است یا نامه‌های تیبل ما فعلا در کجاست؟ در تاپ رو هست که اینجا در بالا نوشته است. میگم نامه‌های تاپ رو بگیر. اوکی کو؟ حالا اگر در نیم منیجر بری سعی کل نامه آمده یا نه؟ quantity, total, price کل چیزا آمده. وقتی که ما در فرمول استفاده میکنیم مثلا اینجا نوشته میکنیم که مساوی جمع کو کدام کلمه برام جمع کو نامه رو خیلی دادیم نه مثلا میگم پرایس سعی کلش انتخاب شده یا نه. اگر میگم quantity QTY بود نه چی انتخاب شد. اگر میگم توتال هر یک که باز میتونه اون نامه‌هایشان میگیره خودش میاد. ایره میگه create from selection که نامه را از چی جور کنه؟ از تیبل جور کنه. باز اگر ادیت میکردی اینجا میای باز ادیت هم میتونی دیلیت هم میتونی نیو هم میتونی. بعد از اون use in formula اینجا هم نامه‌ای که اینجا ما جور کرده باشیم کلش در کجا میاد؟ در اینجا میاد. از اینجا هم راستن استفاده کرده میتونی. مثلا میگم که کمپانی یا quantity را در فرمول برام استفاده کن. کلیک میکنی راستن چی نوشته میشه؟ quantity. اینا ما فقط ادیتش میکنم اینجا کاتشون چیز اضافه میکنم سام یا اگر ضرب میکردیم پروداکت اگر اوریج میکردیم اوریج استفاده میشه. اینا میگه use in فهمیدین نامه را؟ بعد از اون stress dependent و trust precedent مثلا باش که اینجا این فرمولا باز جور کنیم مساوی سام نوشته کنیم یا را جمع کنیم اینجا یک فرمول دیگه جور میکنیم به خاطر ضرب کدام فرمول بود؟ پروداکت اینی منتخب ضرب میکنیم و به خاطر اوریج چی نوشته میکنیم؟ اوریج که اوسطش بکشیم این از جا اوریج میکشیم. سرینی اعداد چند فرمول استفاده شده؟ اگر میخوایی که مثلا ما یک وقت سر این فرمول ما سر این فرمول که سر میمانم میگم برام نشان بده که اینی فرمول یا اینی عملیه که اجرا شده سر کدام اعداد اجرا شده. اگر میخوای معلوم کنی بعد از چی کلیک میکنی؟ پرسیدنت برات نشان میده اینی فرمولا از کدام اینی عملیه که اجرا شده سر کدام اعداد اجرا شده؟
سر هر فرمول که کرسر بانی مثلا سر ازنی کرسر فرمول میمانم ایره کلیک میکنم برام نشان میده که اینی عملیه که اجرا شده هر فرمول که است مثلا هم از پروداکت اثر است از کدام اعداد است مثلا برات نشان میده اگه اینی را کلیک میکنی سر فرمول کرسر میمانی اعدادش برات نشان میده اگه پس ریموو میکنی ریموو اینی تریس دیپندنس باز چیکار میکنه اگه میخوای یک عدد معلوم کنی مثلا اینی عدد در کدام فرمول استفاده شده این یک عدد در این فرمول استفاده شده در این استفاده شده در این استفاده شده باز اگه این را کلیک میکنی برات نشان میده که این عدد در کدام فرمول استفاده شده نشان داد یعنی در این استفاده شده در این استفاده شده و در این استفاده شده اگه پس ریموو کلیک کنی باز پس ریموو میکنه بعد از او از شو فرمولا اگه این را کلیک کنی کل فرمولا را در اینجا برات نشان میده در جای ریزلتش چی نشان میده فرمول حالا ببینید در کل شیت در جایی که فرمول استفاده کردی اونجا ریزلتش نشان نمیده فرمولش نشان میده تا که پس دوباره کلیکش میکنی وقتی دوباره کلیک کردی پس فرمول نشان میده بعد از اون ایرر چکینگ باز چیزا اینجا داریم به نام ایرر چکینگ ایرر چی معنی ایرر اشتباه وقت که در فرمول اشتباه داشته باشی مثلا ما اینجا یک فرمول نوشته میکنم که نوشته است سی صفر چی او صفر مساوی میگم سی را تقسیم چند بساز صفر عدد تقسیم صفر میشه یا نمیشه خب در اکسل جوابش چی میه اینی تو یک جواب برات میه وقتی که یک عدد تقسیم صفر شود اینی ایرر برات میده به خاطر که لایت این جوابش میه نمیه وقتی که یک جای ایرر بیا اگه میخوای که چک کنی که ایرر چرا هستن باز اینجا میای ایرر چکینگ کلیک میکنی در ایرر چکینگ برات اول دی هلپ اون دیس ایرر است هلپ کمک این وقت استفاده میکنی وقتی که اینترنت داشته باشی این کلیک میکنی باز میره با اینترنت اگه اینترنت باشه از اینترنت برات جوابش میکشه که اینجا چرا غلطی هستن خب اگه اینترنت نباشه باز اگه برات میگه که چک یور کانکشن اینترنت کن نیستن نه وقتی اینترنت باشه باز برات کار میکنه و اگر شو کالکولیشن استپس کلیک میکنی با استپسش نشان میده که تو چیکار کدام عملیه را اجرا کردی سکش کدام عملیه را اجرا کردی سی را تقسیم صفر کردی ایوالویت کلیک میکنی جوابش چی آمده یعنی چی جوابش آمده باز ریستارت میکنی باز با اثر برات نشان میده استپ این اگر کلیک میکنی استپاش برات نشان میده که کدام چیزا رو استفاده کردی مثلا اینی آدرس که اینی آدرس تقسیم شده که یکیش سی است بله دیگهش صفر هستن و جوابشون چی است ایوالویت میکنی یعنی جوابشون هستن ایرر چکینگ میگه خب اگه اینترنت باشه هلپ اون دیس ایرر کلیک میکنی باز یک جواب خوب برات میکشه که چرا اشتباه است ایگنور ایرر اینی ایرر همو تو با ایگنورش و ادیت این فرمولا بار اگه کلیک میکنی کرسر راسن در کجا میه در فرمولا بیار میه اگه ما خواستی که تغییرات بیاری باز تغییرات آوردن ریزیوم کلیک کنی پس اینجا میه نکست اگه دیگه ایرر باشه با دیگه ایرر میره پریویس با پیشترکی ایرر میره میگه ایرر چک بعد از اون تریس ایرر باز چیکار میکنه مثلا یک جای من یک چند عدد دارم یکی دو یعنی این اینجا جمع میکنم مساوی بدون اصلا این کلیک میکنم جمع این کلیک میکنم جمع این کلیک میکنم جمع این جایی که فرمول هستن جایی که فرمولا رو نوشته کردیم چند است h 37 اینم کاتش نوشته میکنم یا کلیک میکنم در جایی که جوابش باید بیا مثلا اینم یا اشتباه یا خاص مثلا فکر کنو اشتباه یا آدرسم برش داری وقتی که انتر میزنی اینجا برات یک مسیج میاد که اینو تو یک مشکل داری اگه اوکی کنیم جوابشون چی میاد صفر میاد چرا به خاطر که جای خودم برش نشان دادی بعد از او اگه میخوای مثلا در یگان وقت اینو تو اینو تو یک جای اشتباها جایی که جواب است اون آدرس هم کاتش نوشته میکنی اگه دیدی که جوابش غلط آمد اگه میخوای که بفهمی که جواب از کجا چرا غلط است نه بعد از اون میای چی رو کلیک میکنی تریس ایرر تا که برات نشان بده که ایرر از کجا آمده باشه که آدرس رو چنج کردم اینجا میای چی رو کلیک میکنی تریس ایرر دا تریس نه این سرکولر رفرنس است که من برات میگم که وقتی که اینو تو غلطی بیای هر جای کرسر بانی سرکولر رفرنس برات نشان میده که اشتباهی اصل در کجا هستن در اینی خانه است این خانه آدرسش چند است
H 37 هستن. اینجا اشتباه داری. این سرکولر رفرنس برای این چیزا استفاده میشه. وقتی که خود آدرس هم داده باشی بعد از جوابش اگه غلط آمد میفهمی از اینجا چک کنی که برات نشان بده که اصلا اشتباهی در کجا هستن. اشتباهی در کدام خانه هستن؟ در اینی که پس می است که میفهمی که اینجا ما آدرس از این اضافه نوشته کردیم. اگه این ریموو کنی بعد از اون پس صحیح میشه. این را سرکولر رفرنس میگن. فهمیدین؟ تریس ایرر باز چی را میگن؟ تریس ایرر اگه ما چند جای مثلا اینی یک تیبل است باشه یک تیبل دیگه جور کنیم. اینجا نوشته است نیم، اینجا نوشته است مثلا سالری باشه. اینجا این قسم یک تیبل داریم. این یک تیبل است که اینجا چی آمده؟ توتال آمده و اینجا باز نظر به امی توتال پاس و فعلش آمده و اینجا باز نظر به اینی عادات به اینی توتال اینجا چیش کشیده؟ گریدینگش کشیده که گرید ایس، گرید بی، گرید سی و اینجا باز نظر به این عادات. خب اول میایم در اینی فرمول سعی کن اینی توتال که از در اینجا استفاده شده در اینجا استفاده شده و اگه من اینجا اشتباه بکنم مثلا در جای سم فرمول اشتباه نوشته کردم انتر زدم سعی کن چند جای غلطی شد؟ اینجا هم شد، اینجا هم شد. چرا اینجا چرا شد؟ به خاطر که ما کجا رو نشان داده بودیم؟ در اینی فرمول هم استفاده شده، در این فرمول هم جای از استفاده شده. از این خاطر وقتی که اینجا اشتباه شد اونجا هم چی میشه؟ اشتباه میشه. باز اگه میخواستی معلوم کنی که مثلا اینجا که اشتباه آمده از کجا آمده اینجا کرسر میمانی باز میای چی رو کلیک میکنی؟ تریس ایرر باز نشان بده که این ایرر از کجا آمده؟ از اینجا. فهمیدین؟ وقتی که یک فرمول ارتباط با دیگه فرمول داشته باشه ارتباط با چندین فرمول داشته باشه باز اگه یک جای اشتباه آمد کلشان چی میشه؟ کلشان اشتباه میشه. باز اگه میخواستی که اصل جایش معلوم کنی که کجای اشتباه هستن بعد از اون چی رو کلیک میکنی؟ تریس ایرر رو کلیک میکنی تا که برات نشان بده که کجاست. اگر ریموو میکنی پس ریموو میکنی. فهمیدین یارا؟ خب بعد از اون از فانکشنز evaluate فرمولا اینی evaluate فرمولا و اینی ایرر چکینگ تقریبا یک چیز است. اینجا میتونی مثلا ایرر باشه از ایرر چکینگ evaluate کنی و اینجا میتونی اینی بود تریس ایرر و evaluateش اینجا نیستن آپشن شاید داشته باشن اینجا نیست. خب از اینجا evaluate کردم میتونی بیشتر که آمدم نه دی فرمولا غلطی است اشتباهه کلیک میکنی evaluate میکنی تا که چک کنی که چی اشتباهه. مثلا اینی فرمول داست استپ این کلیک میکنی استپ هایت نشان میده که از کجایی را گرفتی؟ از سم از این آدرس گرفتی؟ استپ اوت پس جوابشان اینی چیز آمده. اینی را ایوالویت میگه که کل استپ های فرمولا را برات نشان بده که کدام چیزا شده کدام چیزا ریزلتش آمده. اینی ریزلتش است و اینی فرمولت است که اینی نیم آدرس از این ببینی اشتباه هستن. این را ایوالویت میگه که پس فرمولا را برات ایوالویت میکنه. فهمیدین یارا؟ بس همین قدر یا پیش بریم.